از خود کدام؟ از ما 2000 است. 2000 تودی. 2000 تودی. از جانم. سام صحیح محترم. صحیح دریوری میکنی؟ والا خیلی بگذاره که والا از چهرهت خو معلوم میشه که بسیار تیز دوانی میکنی. نه والا خوشحال اگر تو میشم. ما را مایی بتی کتم رشاد میریم. صحیح از رشاد؟ به عزت باشه 5 و 6 کنیم که به عزت بریم به عزت بیایم. رفتارش هم خوب است. صحیح است. دلت است که من پیش دونی سیت بشی که من تو را امروز ببارم صبح خودش دش میری. نریم کت زمین. این موتر در رقم سابقه بود والا ما دیدم. نیست سابقه مدل 2000 موتر است. حالت کلم حتما 404 ور رفتار داره. بسم الله الرحمن الرحیم. وطندارای عزیز، بیننده‌های خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و وطندارای ما که همیشه در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون داخل افغانستان و یا هم بیرون از افغانستان همیشه در گزارش‌های ما رو تعقیب میکنن در یوتیوب و نظریاتشون هم با ما شریک میسازن. در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین انشالله که یک زندگی خوش آرام و دور از جنجال ها و مشکلات زندگی داشته باشین. ما با این گزارش ویژه البته خیلی خوش آمدیم به عده جلال آباد پل چرخی یا عده ترخم که از اینجا ترخم هم میرن، جلال آباد هم میرن، شاید مستقیم پشاور هم بره، لاین مشرقی هم میگن که یا توقفگاه لاین مشرقی ولایت های که از اینجا میرن، لغمان هم از اینجا میرن. یک عده خو پیش مسجد پل خشتی هم است که تنها شاید فکر میکنم از اونجا مردمایی که به جلال آباد میره از اونجا میرن و در اینجا به چند ولایت افغانستان ولایت های مشرقی مردم سفر میکنن. امروز آمدیم در این گزارش که حال هوای دریورا را پرسان بکنیم، رفت آمدشان، وضعیت راه چی رقم است، کرایه چند شده، تیل هم یکم که بلند است. ببینیم که در کل وضعیت چه رقمی از در این گزارش با ما باشه. کی هستی جا دریور شما هستین؟ بیا نه؟ دریور هستین؟ بله سه موترتان چی است؟ 2000 است. 2000؟ آه کدام لاین؟ دمیلین تورخم جلابات. ترخم جلال آباد. آه کابل جلابات. کابل جلال آباد. بله. چطور است؟ حالا کس رفت آمد میکنه نمیکنه؟ ولی رفت آمد میکنه در تیل قیمت است وارا نمیکنه، هر چی پیدا کنه پس به پام تسلیم میکنه پیسه. خب با تانگ تیل کار میکنه یا با خود؟ ولی با تانگ تیل کار میکنه، با خود اگر کار میکنه خب الجبای ما پر می بود. سابق پیسه پیش ما بود 10000 2000 20 علی 20 پوند جیب ما نیست، چی کنم؟ موترتان چی است؟ 2000 است. 2000؟ آه چند تا سواری میبری؟ 4 تا. ترخم؟ آه جلال آباد؟ یا تورخم یا جلابات مقصد سواری میگیرم. سواری پیدا میشه؟ سواری کی پیدا میشه؟ بدر حالات خراب است، قیمت است. نه سواری ولی سواری پیدا نمیشه. همین دو روز میشه که ایستاد هستیم بیاد سواری پیدا نمیشه. یعنی کسی میره حالا جلال آباد خو نزدیک است، خو پیشتر از او ترخم دیگه. ترخم میره؟ کسی که پول داشته باشه میره، کسی که پول نداشته باشه خراب خانه شدگی است. چکر خو بخی نیست. شکر در کجاست بیادر؟ شکر شکر والا گدن چشم خود ببینیم. سه کو چکر کدام دیگه نه پرسا کو چکر میشه. خب بیا خیر باشه، جور میشه بخیر. بیا توکل به خدا. امروز کدام پیره زدی تا بالا؟ والا علی صبح من تالی استاد هستیم دیگه. پس قسمت چی میکنه؟ چند پیره میزنی؟ یک پیره پیدا نمیشه، روز چند پیره رقم بزنیم. نگفتی در راه دور روز چند پیره میشه؟ یک روزه خورد است بیادر. یک سواری پمیز روز کوتاست یک پیره که بری شاید از طرف پس بیای وقت برسی. از طرف که میان 10 بجه 11 بجه شب. کرای ترخم چند است؟ والا سابق کرا خوب بود ولی کرا بیادر نیست. کرا نمیته، موتر کل اشتاد است بیادر. مردم کل کلا موتر میره، از ما خود 2000 زی کس نمیره. 2000 کرای چند است؟ است یک 500 است. انجام خوب. تا ترخم؟ تا ترخم. تا جلال آباد؟ تا جلال آباد 300 است. 300. باز دیگه تا جلال آباد چند لیتر تیل میخوره، تا ترخم چند لیتر؟ تا ترخم میخوره 45 لیتر تیل. تا جلال آباد میخوره 27 لیتر تیل. یعنی باز در ترخم زیاد برات فایده میمانه یا بری بیای یا جلال آباد؟
ولا اردوش بیادر پیدا نمیمانه. از 200 300 زیاد نمیمانه. اگر دا 12000 دلار سر موتر بند کردیم که پس بریم بیایم 200 300 نمیمانه. چی کنیم کار نیست دیگه. مجبوری است. خب بیا خیر باشه جور میشه. دیگه کی موتر داره چی داره اینجا؟ خب خوب هستین؟ شکر است از شما الحمدلله. موتر چی است؟ از من 2000 است. 2000 است. بله. خب اینجا خب موترهای خردام است، کرولاس 2000 است، فیلدر است، آستانه است، کاستر هم است. بله. کاسترام است. کاسترام است. بله. دیگه موترهای آیس هم است. ایسا از است. خود کدام؟ از من 2000 است 2000 تودی. 2000 تو دی. ما جانم. سم صحیح موتر است. صحیح موتر است برادر گل که غریبی نباشه سب صحیح موتر است که مردم وضع اقتصادی ضعیف است حالا در موترهای قیمت وای نمیره. چقدر وقت از دمی لاین کار میکنی؟ ما یک 17 سال شد که کار میکنم. تنها جلال آباد یا دیگه ترخم؟ ترخم جلال آباد و لغمان کلش که کلش؟ تا برابر شد. خب برابریز دیگه اگه 5 تا سواری پیدا شد 4 تا دستی پیشوری خود 2 نفر نمیشه. نه اینجا 2 نفر الاود نیست. کرای سیت پیشوری تا پشت سر فرق نه نمیکنه. فرق نمیکنه خوی برابری است دیگه یگان تا می سیت پیشوره میخوای باز 100 200 ور قیمت میشنیم. حالا تیل قیمت شده و مردم هم وضع اقتصادی ضعیف است چیزی نمیشه یا چیزی نمیمانه. گازیا که هست و گازیا سابق خوب بود گاز ارزان بود تیل ارزان بود یک چیزی رفت آمد 1700 800 1200 میمان حالا تقریبا 50 45 لیتر تیل تا ترخم میخوره و 27 لیتر 30 لیتر تا جلال آباد میخوره. کرای ترخم 500 است. 500 از گای 400 گای 400 گای 500 کرای جلال آباد جلال آباد 300 امروز خو بیخی 2.5 است. تا 2.5 هم مردم نمیشینه چرا که بازش کسی نیست که بره. نمیره کسی نمیره هیچ کس نیست. بخیر باشین. از شما چی است؟ 2000 2000 اوه صحیح دریوری میکنی؟ ولا خیلی گذاره که والا از چهرهت خب معلوم میشه که بسیار تیز دوانی میکنی. نه ولا او بیادر گفت میگه از ولایت نورستان هستی. نه کاپیسای ما از کاپیسا هستی؟ از هر جایی که باشی از وطن خودم هستی دیگه. کاپیسا و نورستان نداره کلش از یک افغانستانه. طول یو ولایت دی هم وطن هستیم. بالکل. خب از خودت کدام لاین است؟ ترخم جلال آباد ترخم جلال آباد. همو برابری دیگه در کدامش که برابر شد. اوس خدا سي دی ښه د بلمخان کې هغه دی وو چې د خالی پارچل ته لاس دی پیسې اخلي نو خبره نشته چې دا اوس زمون 2 شپې وشو د لاس او لمبر نشته خالی پیسې دی بازار چې جوب کې وز شغه چې دا ډرایور څو راغلی دی او یو بلمخان ډکیږي بازار ته د پارچه کوي بس هغه چې بند کی بدل صلح راځي عالمی عاده اصلی خو ایج است در پل چرخیز در پیش مسجد دیدگاه میگه است نه خو الله غلا ډکی خب اونمون عاده میگم امیال خودت هم گفتی که وی در از اوجا فکر میکنم غیر قانونی است قانوني دل چې دا هغه دښ دل خالی کی او بل نه ډکی کنه گپ همی است نه وقت از اوجا سواری رو برن دیگه از اینجا کجا پیدا شد سواری دل نه راځي نه هغه ځای نه دل 10 کیلومتر لاره ده چې ته راځي یو سره راځي بال د کلی خلاص باز از کرای اینجا اوجا فرق میکنه نه ما شپږ سو الله هم دل نم 1500 شپږ سو روپے کا برابر شي خوبیش همه قصد که باز اوجا سواری پیدا میشه شابال د سوالی راځي نفر دیگه حوصله نداره که تا ادب بیاد دا خو 10 کیلومتر لاره ده دې ځای بولی باز بر دریور چیزی میمونه نمیمونه والله بس گزاره که وو چې سو تو کاروبار ټولو خراب دی نو بخیر باشید دمی راه ما خود از سابقا که میرفتم بازار جایی که مدل ما میشد میگفتیم استاد همیشه استاد کو که یک دقیقه میله کنیم از شما چی رقمی است بدل دریور استاد میکنین یا بدل خودتان یا هیچ استاد نمیکنین میگین وقت که سوارلی وایي چې ودرېږي خو درېږو ډوډۍ ته مانځه ته بس تفریح ته درېږو درا دریورات سواری را مایی میته یا سواری دریور مایی میته خو بس برابر کله سوارلی ورکوي کله ډریور بس ګډوډ دی والا اگه این رقم باشه خو ما کتت میریم بس خوشحال اگه تو میشم ما را مایی بیتی کتم رشاد میریم صحیح از رشاد وړم دی بو جلس خبره نشته اگه تو باشه اگه نه دیگه باز ما نمیریم به خاطر از اینکه درا بریم خشک خالی ما رخه و برات یا چی فایده نه بس ساتو دی یک ماهی میتو که بریم چرا نه بخیر باشید زنده باشید نامتان صاحب سمیولا سمیولا جان خود با موتر داری جانا چی است موتر خودت 2000 است 2000 است والا کلگی 2000 داره ای کلی جای 2000 است دیگه
آدی 2000 است. باز در راحت بودنش کدام مدر است که آدم بره در سفر در ایران سفر خو نمی 2000 است دیگه. نرم میره نرم میره. امیرای جلال آباد و ترخم یا کمی میرن دینم یک راه لغمان و جلال آباد و ترخم امیرایش هم همی پایین و بلند که میشی یا بسیار راه خطرناک نیست راه خو کلش خطرناک است بیادر. خو احتیاط بکار است. تا بال حادثه خو نکدی الحمدلله نه. گوش شیطان کار بود شکر. برو خوب است که حادثه نکدی مگم زیاد حادثه های خطرناک هم در راه شد نه بسیار. این یک رقم حادثه کده بود این دیوال ما رو بری 2-3 ملاق داده بود موتره. خودش زنده مانده بود. طالبات پشتر زده بود موترش تیکه تیکه کرده فهمیدی راه کم طالبات یک شم دریور نیست بیادر سر به خود با موتر میشینه موتر ما رو هم زده موتر ازیل هم زده فهمیدی 2.5 لک سرش مشرف کردیم 1 روپیه هم کسی مار نداد والله تو خود دگاه را بزنی خو ملامت وقتی که باز دگاه تو را بزنه دیگه این بیخی جگر خونی نه خو ما لازم بیادر امارت اسلامی همین خواهش داریم بیادر که دریورای خوب در سر جلو بشینه که صحیح دریوری کنه یک شم بیادر دریور نیست که بیا سر به خودش هم میکشه دیگه آدم میکشه اون روز 2 تا رنجر زده بودم زیر مفر هم سر به خود بسیار زیاد تشکر مقصد احتیاط به کار است همیشه سفر به خطر داشته باشید خودت موتر چی داری؟ بکسه دارم. بکسه چی است؟ آیس جوانان بکسه است. 300 شو کردیم در چی که آوردیم از جلال آباد پاکی جا خوردیم. یعنی که سواری نیست؟ سواری است مال محمود خان و ارزان قیمت است. کل دو ادا اوج است. ادا خو یک ادا است. اوج هم پر میشه ایج هم پر میشه. کل موتورا اون موجی بیادر پر میشه. این چی است؟ شو است که جماندیم ما. این بنام این هایس است که ادا ما. این موتورای هایس است. اون بالا اون لوحیش است اینمی هایس موتورا کلشون نمیشه جمع است. تو باش که زمین دریور ما گپ بزنم کجا میری بخیر؟ جلال آباد خب موتر هایس است؟ هایس است. خب جلال آباد چند دانه سواری میبره موتر هایس؟ 14 کرا چند است؟ 200 از 2000 که ارزان است؟ از 2000 کده 2000 توری کده ارزان است. جلال آباد گفتی نه؟ جلال آباد چند ساعت بعد میرسی جلال آباد؟ 2.5 ساعت 3 ساعت بس تو 2000 زود میرسه یا تو؟ 2000 یا کمی شاید زود برسه به خاطر که او تیز رفتار است. کرایش هم 500-600 روپیه است. تو استا می‌بینی؟ به خاطر که سواری زیاد است نه 14 نفر است. چقدر تل میخوره موتر تا جلال آباد؟ رفت آمد 2.5 میخوره. رفت آمد 2.5 باز 14 دانه سواری 10 و 20 2000 2800 یک طرفش نه یک طرفش دو طرفش چند میشه؟ از دو طرف باز 200 که از این طرف کرا باشه باز از اون طرف 1.5 می باشه به خاطر که از کدام طرف که سواری زیاد می باشه کرایش زیادتر می باشه به خاطر که از اون طرف باز موتر کم میه. حالا یک چیز میمانه یا نه؟ خوب است علی از پیش کرده خوالی بیخی هیچ وضعیت خراب است خب بازم شکر است 1000 1200 1500 میمونه. سعیز دیگه مقام که بانه چطور وضعیت را؟ خوب است علی. خوبه میکنه شاید. مشکل خو نیست. نه شکر. مشکل بس اینمی است که امی اډای ما جور شوه کمی. چی رقم جور شوه؟ ادا خو جور از نام خدا یک داشت است که هر قدر موتر بیاری کار کنی میشه. موتر خو زیاد است ماشاءالله زیاد است که 4 شو 5 شو میکنیم در نمبر اینطور موتر است که از پل محمد خان میایه از پل ارزان قیمت میایه روزانه میایه ما اینجا به نمبر قانونی میریم 5 شو 6 شو میکنیم اینجا. تو چرا نمیری از پیش مسجد دیدگاه سواری نمیگیری؟ اوجا باز خوب مشکل است برای ما مشکل است اوجا اون نفره که از بیادر نه به پلیت است نه به بشارک است نه به دو زدن است ما میگم که می به عزت باشه 5 و 6 کنیم که به عزت بریم به عزت بیایم. بخیر باشی.
امی نماینده امی هدک کجاست؟ تو هستی؟ چطور هستی؟ صحت خوب است؟ صحتمند. نام چی است؟ عبدالمقیم. عبدالمقیم طرف کامرا دور بخو که معلوم شوی. عبدالمقیم خودت نماینده موترهای آیس هستی؟ بله بله. عده جلال آباد. جلال آباد. مرسیدس. بله. خب چند موتر است تنها از هایس؟ از 50 60 70 یعنی تو موتر است. 70 دانه موتر. ها. روز چند موتر پر میشه میره جلال آباد؟ لا بیادرم 15 موتر 14 موتر کل جلال آباد میره؟ جلال آباد میره. دورتر رفته نمیتونه؟ نه نه. خاطر کلان است. بله بله. کرایه مرسیدس چند است؟ والا یک وقت 100 روپیه میشه، یک وقت 1.5 میشه، 80 هم میشه. امروز چند روپیه کشاندین؟ امروز 1.5 شاندیم، پس 100 روپیه میشه. ای هم 14 سواری میبره های سواره؟ بله 18 میبره 16 14. 16 14. باز چطور از چیزی به دریور میمونه نمیمونه؟ والا وقت خوب بود. همیالی تو شده که تیل قیمت شده. کلگی بیزار است از موتر. کلگی بیزاره؟ اینجا که میگه 3 شو کردیم 4 شو. روز چند موتر میره طرف جلال آباد سابق چند میره؟ میره از یک قطار خود 14 15 16 میبره تو میره. حالا خب اینا تقریبا ساعت نزدیک 4 است دیگه. چند موتر رفته تا؟ والا 7 موتر رفته 8 موتر از مرسیدس رفته. یا خود در استاد نمیکنه موترای کلان؟ این در استاد نمیکنه که کدام مشکل باشه استاد میکنه که نه همون تو میره. خب به خاطر که شاید کدام مشکل نشه نه؟ بله. فامیلا هم خاص کدام مشکل نیست دیگه در هیچ افتام. گپ نیست اینجا میشینه بس. میره جلال. شب وقت نه وقت که برین دیگه بیخی بیغمی است. هیچ گپ نیست. ها. باز برای اتحادیه پیسه میتن یا برای اونجا که پارچه میتن؟ نه اینجا خب ما پر میکنیم خوب سوارلی میاریم اینجا میشینه بکشه میمانیم خوب سوارلی را شمار میکنیم با دریور میگم اون میبره اونجا پرچه میگیره میره جلال آباد. باز بخیر باشین. بیاین که بریم اون طرف. تشکر راست میگه. بیاین که مزاحمت بر فامیلا نکنیم. بیاین. تشکر پدر جان. تشکر. بخیر باشین. یه موتره ترخم. این طرف که موتر بیاین این طرف بیاین. سلام علیکم. بیاین این طرف بیاین که تصویر ما از ما آیس بکس است. آیس. بکس آیس 3 شو 4 شو ما بلنبر اینجا میکنیم. از پلر قیمت موتر میاد. این طرف بیا. از پلر قیمت موتر میاد پر میشه. همینجا پرچه میدم میره. از پل چرخی میاد. از سرک نو میاد. از پل محمود خان میاد. ما اینجا 4 شو 5 شو میکنیم. او خانه جلال آباد میخه اینجا فریدیم قرار موتر خو میکنیم. 4 شو 5 شو میشه. همیشه شکایت بدر که از پل محمود خان موتر باید بند شوه. از قیمت بند شوه. پل چرخی بند شوه. ما همیشه شکایت داریم. یعنی که شما میخواین بگوین که موترایی که در پیش مسجد عیدگاه سواری میگیرن یا جلال آباد یا ترخم یا لغمان و بیاین در اینجا کلگی از یک جای یک جا بلنبر بره. ما 4 شو میکنیم اونا میره از جلال آباد میاد پس جلال آباد میره هر رو یک فیره میکنن. 4 شو 5 شو ما با یک لنبر میکنیم یه ساعتی قرار. یعنی شما اینجا شب هم خو میکنین که باش صبح سواری بیای باز نمیاد. کلش از اینجا میگیرن میرن. اونا میرن 4 شو 5 شو میکنیم اینجا 15 سر بر ما میمونه پس میخوریم ما بشکم در هتل‌ها میخوریم ما 5 شو کردیم یا 4 شو کردیم. یک پیره برابر شد آدم الک خرچی که مصرف خرج میره مصرف میشه نان میشه صبحکی چای میشه بیگا میشه پیشین میشه مثال سه ما خوراک داریم دیگه مصرف میشه. خب تیل صبحکی چالان میکنیم مثال دل تاثیر تا تیل میخوره. بسیار زیاد تشکر داریم. امیال در بلر قیمت برو بس قطار جوړ است. حالا باز از اونجا هم که میای بازیش پارچه میدیش. باید تا کنه پرچه نده برش. اینا تا کنه پرچه نده. سوریش تا کنه. اونا پرچه میدن میره. باید پرچه نده. خب گپی است که از اینجا هم پیسهش در جیب دولت میره از اونجا. کلش میره باید خوی چه شوه باید. یک تعداد میگیره و یک تعداد نمیگیره. حق ما را پرسان کنه ما 4 شو میکنیم موتر میره پس میآید. هر روز فیرا میکنیم. ما همیشه شکایت داریم بر تا کنه سواری را حق بردار بسپاره. صدایتان شنیدم. بسیار تشکر. بخیر باشه. سلامت باشید. بیاین که طرف موترای خب این کاستر از کی است؟ ای از رفیق ماست. خب صحیح از خودت از دیگه. از خودم از خودم کاستر میچلانم موام. خوب است. جالب است. از سابق تا حال
سابقا زیاد میرفتن در کاستر، اما حالی هم این زیاد است. من دیر وقت باتیدم. خب میاله ما با تاوان میچلیم دمی پیره بر ما 1200 رقم نمیپای. کلان موتر میبریم میاریم 1200 رقم نمیپای. موتر آیس است، موتر مرسدس است، موتر 2000 است. حالا این موتر با چند سواری میبره تا جلال‌آباد؟ 700 رقم نه. چند سواری میبره؟ 30 نفر. 30 نفر؟ آه. خب 30 نفر 3000. 3000. چقدر تیل میخوره؟ 3500 را تیل میخوره. رفتم 3500. 1000 دیش میشه پرچش میشه. رفت آمد. خب کلش 4000. کلش 4000. یک 2000 میمونه. 1200 رقم میمانه دینی وقت 2000 نمیمانه. سابق میمان 2500 2000 میمانه حالا نمیمانه. این باز خوب است که یک ذره اقتصادی است. اقتصادی از بله. میشه یک چیز میشه. یک چیز میشه. موترهای خرد. نسبت به موترهای خرد بسیار خوب موتر است. حالا باز تو مسخانه است. حالی هم قصه چی وار نشک وقت نماز حرکت کنی باز بیا کمک بیشتر هم بریم. سابقا که بود در موترهای کلان که میرفتن باز وقت حرکت میکردن میگفتن باش که تا که میرسیم. نه اون میلی بوس بود نه یک وقت میلی بوس. حالا یا هم رقمی است یا نه زود میرسن. نه وای 2.5 ساعت از اینجا میرسه و 3 ساعت از او بغل میرسه. خب مرسدس و مرسدس بیا مرسدس خب مقصد در دوش یکی از آیس یکی میرسه. بله باکسا کمی زودتر میرسه زیاد زودتر برسه 20 دقیقه 15 دقیقه. خب یعنی که اونقدر فرق نداره دیگه. نه فرق نداره. آدم دمی بره دیگه صحیح است. بله بسیار خوب موتر است آزاد موتر است. از حادثات هم خوب است خدا نخواسته از حادثات شو سواری دش بچ میباشه. چطور رفتارش هم خوب است. صحیح است. دلت است که من بیشی دونی سیت بیشی که من تو امروز ببرم صبح خودش دش میری. نریم که تازمی میریم. بلاش آدم میگه نمیرم. دلش دیگه که نمیره قالی ما خو کدی زور نداره. منصور میگه من میرم. منصور که میرم ما در خدمتش هستم. ایره مجبور دو جنگلا بشانیده و سیت خونه. نه در سیت میشانمش خدا نکنه جوان است ما از جوان خدمتگارش هستیم. منصور دوست داریم از خاطر شوخی میکنیم کتش. همچنین. درا که میری سواری ها را تفریح ها میتی نمیتی ما خوش گفتیم یگان دریور است که ماهی میتادم از شما چی رقم؟ والا ما خوی کلان موترای تو راست که تیم نماز باشه استاد میشیم. بشکت والا اینی گپت خوشم آمد. همین وقت نماز نباشه بس وقت مردم نمیگیریم. خوب است. دیگه ان شاء الله هیچ مشکل نیست دیگه درا که میریم داخل موتر سواری ها مرات میکنن یگان نظافتش. والا است در رقم مردم است دیگه. کسی نظافت مراد میکنه کسی نمیکنه. تو فهم یگانی که دشمن دازه. اینطور مردم هم است. حالا خنک هم است نه بعد پدری خستگک نالت. خستگک شکل جنجال هم جور کردن. بله. گلغوزه یا خسته. گلغوزه و اینی خسته اینی رسه که پیش سی کسه. اینی یک جنجال است نه. اینمی کل جنجال هم جور کرده. اما یک چیز دیگه است. خب کتسواری ها باید بسیار با محبت رفتار بکنین به خاطر از اینکه وامن در موتر شما میرن دیگه. چرا نه ما؟ نه رسه خستام خوردن بخورن. چرا نه ما در خدمت هستیم برزنه می از خویا مردار میکنین ما وجه صدر پا میتیم پس موتر شوی پاک میکنیم. خیر باشی خودت دریوری میکنی یا دریور دیگه کس هستم. بله اون موترم از خودم. یک تا کاستر چند میته این وقت اگه کاروبار خوب است که ما و رشاد یک شریکی بخریم یک تا کاستر میتونیم خریدن. کاستر تا کاستر فرق سینی کاستر علی 7 لک روپیه شده سوی 15 لک شده. این وضو فرق میکنه. این وضو فرق میکنه زیاد. این خرد سو کلان است. بخیر باشی بسیار زیاد تشکر. زنده باشی خدا یارت. خدا یارت بخیر باشی. خب تو چی سودا میکنیم؟ گرود. نامت چیز؟ امید. امید؟ آه. مکتب خو میری؟ نه. چرا؟ آه؟ نام مکتب گرفتیم رفتم. خب آجی صاحب کدام گفتنی داری؟ مهربانی دغل ته بیګا د جلابات موټر کې وختم جلابات موټر کې وختم جلابات موټر کې مې دوسیه پاتې شوې ده قتل موضوع پکې ده او د مځکې جنجال پکې ده دغه خواهش کوم چې هغه ډریور سره نو دغه منشي ته وسپاري د اډه کې نو زه به ترې ډېره مننه وکړم. خیر باشین قربانتان. حاجی صاحب میگه که یک دوسیه در یکی از موترها فراموشش شده در میلین کابل جلال آباد که او دوسیه موضوع یک قتل است.
اگر امی لحظه گزارش ما را او هموطن ما که پیشش است یا دریور است یا سواری است هر کسی کس اون امور میشه که بیاره در عده جلال آباد به منشی تسلیم کنه که امی حاجی صاحب اسناد خدا بگیره. بسیار تشکر. تشکر. سلامت. اینجا یک موتر جالب است از سابقه. تصویرش ببینید. داخلش بریم یا نه؟ و در این موتر از کی است؟ جوشی نرکدیم تلویزیون خودش میاد. جوشی کی است؟ جوشی خب باشه دفعه بالاق شایم در موتر بیاره شاید یک سایخو میکنیم باز میره. این موتر در رقم سابقه بود والا من دیدم. نه سابقه مدل 2000 موتر است حال کلم من 404 اور رفتار داره. خب رفتار داره. خب نرم سواری بتنگ نمیشه تا شکایت نداره ازش. خب موتر است. چیریش به من سابقه معلوم شد. نه سابقه نیست. چند سال میشه در افغانستان؟ سابقه که افغانستان میشه کنم 5 سال میشه که مادر. این موتر هواکش چی میگه نیسی چیزی داره نداره؟ هر چیز برابر است. هر چیز برابر است. هر چیز برابر است سواری نیست. 50 رو ببرم چرا کمی استیره برید چارم کنم. بسیار تشکر. بیاین که بریم پایین شایم موتر رو دیدیم تصویرش داخلش باز ما خود دیدیم شما میشه که باز وطندارای عزیز تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما از عده جلال آباد پل چرخی بودین. گپا را خوش شنیدین که دریورای لاین جلال آباد و تورخم یا کابل جلال آباد، کابل تورخم، لغمان، ولایت‌های مشرقی گپای داشتن و از تشویش تیل نداشتن، تشویش از این داشتن که ما سواری نداریم. خب کرای موتر 2000 از اینجا تا جلال آباد 500 است، مرسیدس و هایس 200 کاستر هم 100 افغانی یا 120 افغانی. یکی دوست داره در کاستر بره، یکی دوست داره در 2000 بره، یکی هم در مرسیدس و یکی هم در هایس. با امید از اینکه مشکلاتشان حل شد و یک مشکل دیگر هم گفتن که اگر عده جلال آبادی که در پیش مسجد پل خشتی است او بیاید در این عده یک جای شود خوب است، به خاطر که سواری ها را زیادتر از اونجا میگیرن و عده اصلی که در پل چرخی است این دریورها میگن که برای ما سواری نمیمونه. امیدوار هستم که این مشکلم حل شود. با چینل یوتیوب و تلویزیون هم برین نظریاتتان با ما شریک بسازین. من همیشه نظریات شما را میخوانم. تشکر از اینکه همیشه نظرتان با ما شریک میسازین. بر بعض کسایی که ما ریپلی کردن نمیتونم یک مشکل که هست بخیر ول میشه از این بعد کوشش میکنم که جواب نظریات شما رو در چینل یوتیوب هم بدم. خدا حافظ و نگهدار همه باشه.